درود همیهنان عزیز. این ویدیو بسیار مهم هست. حتما تا آخر ببینید. در مورد این موضوع هست که شبکه‌های موبایلی که جمهوری اسلامی داره ازشون استفاده میکنه چقدر خطرناک هستند و به چه شکلی دارن اکانت‌های اینستاگرام، توییتر و اکانت‌های فضای مجازی فعالین سیاسی رو به راحتی، بسیار راحت هک میکنند و به چه شکلی میتونند مکان جغرافیایی افراد رو پیدا بکنند و این بازداشت‌های گسترده‌ای که دیدیم در ماه‌های گذشته و همچنان هم ادامه داره به چه شکلی انجام شدند و از چه روشی بودند و شاید پاسخی باشه به بسیاری از سوالاتی که شما عزیزان توی ذهنتون هست و یا اینکه بسیار بعضی‌ها مشکوک بودند به دوستان و اطرافیانشون که مثلا فلانی فلان کس رو محلش رو لو داده و الی آخر. ببینید که این ویدیو رو تا آخر گوش بدید و متوجه خواهید شد که به چه راحتی، به چه سادگی میتونه جمهوری اسلامی با استفاده از سیم کارت محل جغرافیایی افراد رو تشخیص بده. خب، با پیشرفت تکنولوژی ارتباطات، شبکه‌های موبایلی به یکی از ستون‌های اصلی ارتباطات روزمره تبدیل شدند. این بر کسی پوشیده نیست. پروتکل سیگنالینگ سیستم 7 یا همون SS7 که در دهه 70 میلادی توسعه پیدا کرده، به عنوان یکی از پروتکل‌های اساسی برای مدیریت ارتباطات در شبکه‌های موبایلی مورد استفاده قرار می‌گیره. با وجود کارایی بالای این پروتکل در مدیریت ارتباطات تلفن همراه، ضعف‌های امنیتی موجود در اون امکان سوء استفاده از شبکه‌ها و دسترسی به اطلاعات حساس کاربران رو هم فراهم کرده. جمهوری اسلامی و دیگر دولت‌های سرکوبگر با بهره برداری از این نقاط ضعف برای نظارت بر مخالفان سیاسی و هک کردن اطلاعات اونها از این پروتکل SS7 استفاده کردند. در این ویدیو به بررسی نکات فنی این پروتکل، مثال‌های واقعی از سوء استفاده و روش‌های مقابله با آن می‌خوایم بپردازیم. خب، پروتکل SS7 چه هست و نحوه عملکرد و ضعف‌های امنیتی اون چی هستند؟ SS7 مجموعه‌ای از پروتکل‌های سیگنال دهی هستند که به شبکه‌های تلفن همراه اجازه میده تا اطلاعاتی مانند مکانیابی، اتصال تماس‌ها، پیام‌های متنی و احراز هویت کاربر رو مدیریت بکنن. به طور ساده اگر بخوایم بگیم، این پروتکل وظیفه مدیریت ارتباطات بین شبکه‌های موبایلی و ثابت رو داره. با این حال SS7 دارای ضعف‌های امنیتی بسیار جدیه. در زمان توسعه این پروتکل فرض بر این بود که همه شبکه‌ها و شرکت‌های مخابراتی که از SS7 استفاده می‌کنند مورد اعتماد هستند. به همین دلیل توی این پروتکل مکانیزم‌های احراز هویت و امنیتی مدرن تعبیه نشده. این مسئله به هکرها و حتی دولت‌ها اجازه میده که با دسترسی به شبکه SS7 به اطلاعات کاربران دسترسی پیدا کرده و از اون سوء استفاده بکنند. به این صورت هست که ماهیانه حدود $4000 هزینه عضویت در این شبکه SS7 هست و بسیاری از هکرها و دولت‌ها که به راحتی دسترسی دارن، مثل تلفن همراه ایرانسل و همراه اول که عضو این شبکه هستند. در واقع این شبکه یک شبکه جهانی هست که بعضی از شرکت‌ها مثل O2، مثل وودافون، مثل AT&T، هورایزون یا مثل ایرانسل، همراه اول، شبکه‌های مختلف موبایلی در سراسر دنیا عضو این شبکه هستند. حالا اگر کاربری با پرداخت ماهیانه اون هزینه در واقع 4000 خورده دلارش میتونه وارد این شبکه بشه و به قصد خرابکاری یا استفاده یا سوء استفاده از اطلاعات کاربران میتونه اونجا فعالیت انجام بده. پس اون زمان تصور بر این بود که همه اعضای این شبکه شرکت‌های واقعی هستند و امن هستند، اما الان میبینیم که افرادی با سوء نیت هم تونستند وارد این شبکه بشن و حتی دولت‌های سرکوبگری مثل جمهوری اسلامی که اصلا به راحتی دیگه نیازی به افراد حقیقی نیست و شرکت‌های حقوقی اینها مثل ایرانسل و همراه اول و رایتل به راحتی به تمامی، ببینید تاکید میکنم، به تمامی دیتاهای شما روی تلفن همراهتون دسترسی دارن. فقط کافیه یک سیم کارت توی تلفن همراه شما باشه. حالا بریم سراغ ضعف‌های امنیتی این شبکه به چه شکلی هستند. یکی از مهمترین ضعف‌های امنیتی این شبکه ردیابی مکان کاربر هست. پروتکل SS7 به شبکه‌های موبایلی
اجازه میده تا مکان بسیار دقیق کاربر رو برای ارائه خدمات به اونها شناسایی بکنه. با استفاده از درخواست‌های سیگنالی، هکرها یا نهادهای امنیتی میتونند مکان دقیق افراد رو بدون اطلاع اون ردیابی بکنن. مثلا در سال 2017 گزارش‌های متعددی منتشر شد که نشون میداد برخی از اپراتورهای تلفن همراه در اروپا توسط هکرها مورد هدف قرار گرفته و یا با استفاده از ضعف‌های SS7 مکان کاربران رو ردیابی کرده بودند. این حملات بیشتر روی سیاستمداران و مدیران اجرایی شرکت‌های بزرگ توی آلمان بوده. مشکل دوم پروتکل SS7 استراق سمع مکالمات و پیام‌های متنی هست. یکی دیگه از نقاط ضعف بسیار خطرناک SS7 این استراق سمع مکالمات و پیام‌های SMS-های کاربرا هست. مهاجمین میتونن با ارسال درخواست‌های خاصی به شبکه SS7 مکالمات و پیام‌های متنی افراد رو بدون اطلاع اونها به راحتی شنود بکنن. نمیخوام وارد مسائل فنی این پروتکل بشم، اما اگر لازم بود شاید توضیحات کوتاهی بدم که به چه شکلی این کار انجام میشه. مثلا توی 2014 در آلمان شواهدی به دست اومد که نشون میداد هکرها از طریق همین پروتکل ضعف‌های امنیتی و پروتکل SS7 مکالمات تلفنی سیاستمداران این کشور رو شنود کردند. این حملات نه تنها به مکالمات بلکه به پیام‌های متنی و ایمیل‌های مرتبط با شماره تلفن‌ها هم دسترسی داشتند. مشکل سوم دور زدن احراز هویت دو مرحله‌ایه. شما توی شبکه‌های مجازیتون مثل اینستاگرام، مثل توییتر و الی آخر یک احراز هویت دو مرحله‌ای دارید دیگه. خیلی‌ها میگن به چقدر خوب، ما میتونیم به صورت دو مرحله‌ای به جز یوزر پسوردمون موبایلمون هم بهش وصل میکنیم که کسی اگر بخواد وارد اکانت ما بشه یک کد به موبایل ارسال میشه و از طریق اون کد بعد میتونن وارد بشن. پس این چون شماره موبایل من، چون تلفن همراه من دست من هست، پس کسی نمیتونه اون کد دو مرحله‌ای رو داشته باشه و کسی هم نمیتونه وارد اکانت من بشه. درسته، این منطق پشت این قضیه است، اما اینجوری نیست. در واقع بسیاری از سرویس‌های آنلاین که از پیامک به عنوان یکی از راه‌های ارسالی کدهای احراز هویت دو مرحله‌ای استفاده می‌کنن، خیلی راحت از طریق ضعف‌های امنیتی همین پروتکل SS7 این هکرها میتونن پیام‌های حاوی این کدها رو بدزدند و به حساب کاربری افراد دسترسی پیدا بکنن. مثلا توی سال 2017 یک گروه هکری با استفاده از همین ضعف پروتکل SS7 موفق به دسترسی به حساب‌های بانکی کاربران در کشورهای مختلف از جمله آلمان شدند. این هکرها با دور زدن احراز هویت دو مرحله‌ای مبتنی بر SMS تونستند به اطلاعات مالی کاربرا دسترسی پیدا بکنن و از حساب‌های بانکی اونها پول بدزدند. یعنی اینکه کافی شماره تلفن شما رو داشته باشند، یک کسی که جمهوری اسلامی که 100% داره شماره تلفن شما رو، اگر سیم کارتی به اسم شما جایی ثبت شده، جمهوری اسلامی میدونه که شما این شماره تلفن رو دارید، میاد یک کدی هست به اسم IMSI یا فکر میکنم اگر اشتباه نکنم International Mobile Service Identity یا Identifier، یک کد هست که روی سیم کارت ها هست. من سیم کارت در دستم نیست، اما سیم کارت های شما رو، قاب سیم کارت یک کد توش هست، فکر میکنم 16 رقمی باید باشه. یک کد توی اون سیم کارت به جز IMEI گوشی شما که اون یک بحثش کاملا جداست، سیم کارت شما یک کد بین‌المللی داره که از طریق اون کد خودش رو در این شبکه بین‌المللی SS7 رجیستر میکنه و احراز هویت میشه. کافیه اپراتور یا هکر یا حالا اون شخصی که میخواد به داده‌های شما دسترسی پیدا بکنه اون کد سیم کارت شما رو داشته باشه، یعنی شماره تلفن شما رو اگر داشته باشه به اون کد هم میتونه به صورت اتوماتیک دسترسی پیدا بکنه، چون هر بار که تماسی برقرار میشه یا SMS ارسال میشه، علاوه بر شماره تلفن شما توی اون پروتکل هایی که صفحه نمایش، حالا سعی میکنم تصاویری رو روی این ویدیو بذارم، اگر که شد، اگر نذاشتم دیگه ببخشید، ولی سعی میکنم بذارم که ببینید روی اون صفحاتی که شماره تلفن ارسال میشه اون کد IMSI هم ارسال میشه و میتونن اون کد رو کپی بکنند و وقتی کسی برای شما پیامکی ارسال میکنه یا تماسی برقرار میکنه اون کد رو میتونن به یک شماره دیگه ارسال بکنن. یعنی اون وقت میتونه با تلفن همراه خودش راحت اون کد شما رو میبینه، اصلا هم نیازی به اون تلفن همراه نیست، چون وقتی که به اون شبکه دسترسی داشته باشن
پیام های شما SMS ها به صورت متنی توی اون نوشته میشن که باز خودش یک بحث دیگه است که حالا بهش میرسیم. مشکل بعدی هدایت تماس ها و پیام های متنیه. هکرها یا دولت ها میتونن تماس ها و پیام های متنی کاربر رو به سرورهای خاص خودشون منتقل بکنن. این عمل به اونها اجازه میده که بدون اطلاع افراد ارتباطات اون رو کنترل و نظارت بکنن. مثلا مثال خودم رو میزنم. در ایران زمانی که مدت‌ها تحت کنترل، تحت نظارت جمهوری اسلامی بودم، اون اواخر متوجه شدم که هر پیامکی از من که ارسال میشد، اسمسی از طرف خط ایرانسل من ارسال میکردم، پولش 2 بار کم میشد از سیستم. تماس گرفتم که چرا اینجوریه، که یک خانومی بسیار ترسیده و هول شده گفت که تنها جمله‌ای که به من گفتیم به خدا من هیچ کاره هستم و گوشی رو قطع کرد. که بعداً فهمیدم به چه شکلی از طریق همین پروتکل SS7 جمهوری اسلامی تمام پیامک‌های من رو علاوه بر این که روی گوشی من ارسال می‌شدن، روی یک سرور دیگه هم ارسال می‌کرد. به همین دلیل پولش 2 بار از سیستم ایرانسل کم می‌شد. این نکته هم به دوستان در داخل ایران میگم که متوجه بشید شاید همچین چیزی برای شما هم اتفاق افتاده باشه. به این صورت میتونید تشخیص بدید که آیا پیام های شما داره خونده میشه یا نه. البته این وسط دیگه جمهوری اسلامی به روش های دیگه هم دست پیدا کرده. شاید این مدل قدیمی هست، برای حدود 10 سال پیش هست، شاید جدیداً روش دیگه‌ای رو استفاده میکنه، اما اون زمان به این صورت بود و الان هم میتونه این کار رو انجام بده، یعنی دسترسی بهش رو داره. یا یک مثال دیگرش مثلا توی اوکراین در جریان درگیری‌های سیاسی و نظامی گزارش‌های منتشر شده بود که نشون میداد نیروهای اطلاعاتی از طریق همین پروتکل SS7 تماس‌های مخالفین سیاسی رو به سرورهای خودشون هدایت می‌کردن و اطلاعات حساس اونها رو خیلی راحت بهشون دسترسی پیدا می‌کردن. حالا جمهوری اسلامی از پروتکل SS7 برای کنترل و نظارت مخالفین سیاسی، فعالین حقوق بشر و روزنامه‌نگارها استفاده کرده که برخی از روش‌هاش رو من اینجا برای شما میگم. نهادهای امنیتی جمهوری اسلامی با استفاده از همین شبکه‌های موبایلی و SS7 مکانیابی دقیق مخالفین و فعالین رو انجام داده و از این اطلاعات برای دستگیری و بازداشت اونها استفاده میکنه. مثلا تو سال 2019 گزارش‌هایی از طرف سازمان‌های حقوق بشری منتشر شد که نشون میداد دولت جمهوری اسلامی با استفاده از همین تکنولوژی SS7 مکان بسیاری از فعالین سیاسی و روزنامه‌نگاران رو ردیابی کرده بود و اونها رو تحت نظر قرار داده. باز هم میگم کافی شماره تلفن شما رو داشته باشن تا بتونن با دقت حدود 20 متر محل شما رو تشخیص بدن که شما کجا هستید. کافی یک سیم کارت توی تلفن همراه شما باشه. اصلا مهم نیست که سیم کارت به اسم شما باشه یا نباشه. کافیه بدونن که این شماره تلفن داره از طرف شما استفاده میشه. یعنی مثلا توی یک گروهی عضو هستی، گروه واتساپ یا حالا هر چی، بفهمن که این شماره تلفن شماست، میتونن محل دقیق شما رو با از طریق اون شماره تلفن ردیابی بکنن و بسیاری از فعالین سیاسی، مخصوصا مثلا اخیر توی شهر ایزه بسیاری از فعالین سیاسی عزیز ما رو به همین شکل بازداشت کردند و به قتل رسوندن از طریق همین سیستم در واقع SS7 بود. یعنی اگر شما حتی یک از اون موبایل های قدیمی نوکیاهای بدون GPS هم استفاده بکنید کافی نیست، چون GPS صرفاً هک خود GPS یک مراحل خاص دیگه‌ای داره که باید اول به تلفن شما دسترسی پیدا بکنن تا بتونن GPS شما رو هک بکنن. اما از طریق همین SS7 بسیار بسیار ساده تر هست و نیازی به GPS ندارن، چون خیلی راحت در عرض چند ثانیه میتونن محل دقیق اون کاربر رو تشخیص بدن. حالا میگم به چه روشی میتونید بعداً ازش استفاده بکنید که این مشکلات تقریباً حل بشه، اما همیشگی نیست. مشکل دیگه‌ای که جمهوری اسلامی به وجود آورد در واقع استراق سمع مکالمات و پیام‌های مخالفا بود. تو نهادهای امنیتی جمهوری اسلامی با نفوذ به همین شبکه موبایلی SS7 و پروتکل SS7 مکالمات و پیام‌های متنی مخالفین سیاسی رو شنود کرده و از این اطلاعات برای شناسایی شبکه‌های ارتباطی اونها استفاده کردن. میشنوید بعضی موقعات اخباری میاد که مثلا شبکه گروه فلانی متلاشی شد یا شناسایی شد یا حالا به هر شکلی، باز هم از طریق همین پروتکل هست. کافیه اسمسی رو ارسال بکنید به یک شخصی، اون شخص به یک شخص دیگه و بعد میتونن متوجه بشن که کی با کی ارتباط داره و خیلی راحت، خیلی راحت میتونن
این ارتباطات رو تشخیص بدن. مثلا توی هم جریان اعتراضات دیماه 96 شواهد خیلی واضحی نشون میداد وجود داشت که نشون میداد جمهوری اسلامی از طریق SS7 تونسته مکالمات برخی از رهبران مخالفین رو شنود بکنه و ارتباطات اونها رو با دقت رصد میکرد. مشکل سوم که عرض کردم جمهوری اسلامی استفاده میکنه از این مشکل دور زدن هویت، اعراض هویت دو مرحله‌ای هست یا همین two step verification هست دیگه. جمهوری اسلامی از نقاط ضعف با SS7 برای دسترسی به حساب‌های کاربری مخالفین و فعالین سیاسی توی شبکه‌های اجتماعی استفاده کرده، یا رو بودن پیام‌های متنی حاوی کدهایی که مثلا شما گوگل حالا ایمیلی دارید یا هر چیز دارید میخواید لاگین بکنید، یک کد برای شما ارسال میشه، خیلی راحت اون کد رو بهش دسترسی پیدا میکنن و میتونن همزمان با شما وارد حساب کاربری شما بشن. مثلا توی امسال 2020 گزارش‌های منتشر شد که نشون میداد نهادهای امنیتی جمهوری اسلامی تونستن با استفاده از حملات مبتنی بر پروتکل SS7 به حساب‌های کاربری مخالفان سیاسی توی توییتر و تلگرام دسترسی پیدا بکنن. توی سال 2020 جمهوری اسلامی تونست اکانت‌های پرطرفدار، پرمخاطب و محبوب ملیگرایان در توییتر رو هک بکنه. کاربری که پشت این اکانت بود رو بازداشت کردن، همگی در خفا، خدا میدونه اعدام کردن یا به چه شکلی هنوز زندان هستند، و اکانت توییتر اونها رو بدون اینکه کاربرا و طرف و فالوورهاش متوجه بشند رو در دست گرفتند و به انتشار اخبار فیک، به انتشار برخی از مسائل مشغول هستند بدون اینکه کاربر متوجه بشه که اون شخصی که الان پشت این اکانت هست دیگه اون شخص قبلی نیست. به همین دلیل متاسفانه توییتر شده جولانگاه سایبری ها و مامورین اطلاعات جمهوری اسلامی و کاربران بسیار زیادی هم به دلیل اون اعتمادی که قبلا به اون اکانت داشتند هر چیزی که این اکانت می‌نویسه رو باور می‌کنند و متاسفانه باعث ایجاد بی‌اعتمادی، اختلافات شدید و مشکلات بسیار زیادی بین اپوزیسیون شدن. به همین دلیل همیشه من عرض کردم توی اکثر صحبت‌ها که خواهش می‌کنم همیشه وقتی که کسی تهمتی امنیتی به شخص دیگه‌ای میزنه اول برید خود اون کاربر رو کنترل بکنید، بعد اون شخصی که مورد اتهام قرار گرفته رو برید اکانتش رو ببینید و عملکرد اون شخص رو بسنجید، نه اون حرفی که پشت سرش دارن منتشر میکنن. بسیار مهم هست چون جمهوری اسلامی دست گذاشته روی همین نقطه، چون در واقع ترور فیزیکی خیلی پیامدهای شدیدی برای جمهوری اسلامی داره و سعی میکنه از ترور فیزیکی خودداری بکنه و تمام تمرکزش روی ترور شخصیتی و امنیتی افراد گذاشته. با همین برچسب زدنهای امنیتی که این روزها میبینیم رواج پیدا کرده از طرف جمهوری اسلامی دارن این کار رو انجام میدن. پس ما باید بسیار هوشیار باشیم و به سادگی گول این مسائل رو نخوریم. وقتی به کسی تهمتی زده میشه حتما بریم از خودش بپرسیم، حتما بریم پیگیری بکنیم و عملکرد اون شخص رو بسنجیم تا ناخواسته وارد دام جمهوری اسلامی، وارد این لجن پراکنی های جمهوری اسلامی نشیم و با دست خودمون رو ضعیف نکنیم. حالا به چه شکلی میتونیم ما مبارزه بکنیم با این حملات مبتنی بر پروتکل SS7؟ چطور میتونیم؟ ما که الان متوجه شدیم که شما کافیه یک سیم کارت داشته باشید و جمهوری اسلامی کافیه شماره اون سیم کارت رو داشته باشه، یعنی اصلا مهم نیست که به اسم شما هست یا نیست، شماره تلفن شما رو اگر داشته باشه میتونه به راحتی آب خوردن به تمام مکالمات شما، به تمام پیام‌های شما و اون SMS های اعراض هویت دو مرحله‌ای اکانت های اینستاگرام، توییتر، تلگرام و بقیه اکانت های شما میتونه دسترسی پیدا بکنه. یعنی هیچ چیز شما در فضای مجازی امنیت نداره تا زمانی که شما این سیم کارت رو دارید. حالا چه کار بکنیم که این مشکل رو ازش عبور بکنیم و تقریبا یک حالت امنی رو به وجود بیاریم که خیالمون کمی راحت تر باشه که جمهوری اسلامی نمیتونه به ما دسترسی پیدا بکنه؟ مهمترین این مسئله این هست که از اپلیکیشن های پیام رسان رمزنگاری شده استفاده بکنیم. یعنی در حال حاضر اپلیکیشن سیگنال بسیار امن هست و واتساپ که به هیچ عنوان، چون سروری در ایرلند داره واتساپ که دست جمهوری اسلامی، به راحتی میتونن تمام پیام های شما رو، فقط شماره تلفن شما رو داشته باشن، میتونن تمام پیام ها، تماس ها
و فایلایی که روی واتساپ دارید جابجا میکنید رو میتونن بهش دسترسی پیدا میکنن. این رو من توی شرکتی که کار میکنم به چشم خودم دیدم. و سعی بکنید واتساپ رو برای خوشگذرونی در واقع اگر ازش استفاده میکنید استفاده بکنید، به هیچ عنوان برای مسائل سازمانی و مسائل امنیتی و پیام هایی که حالا ارسال میکنید برای گروه های مخالف جمهوری اسلامی از واتساپ استفاده نکنید به هیچ عنوان. در حال حاضر سیگنال اپلیکیشنی امن هست و رایگان و بهتر از سیگنال اپلیکیشنی هست به اسم تریما که یک اپلیکیشن پولی هست. سرور که نداره، در واقع ساخت این اپلیکیشن در کشور سوئیس هست و بسیاری از سیاستمدارها و کسانی که توی حوزه‌های امنیتی فعالیت میکنن از نرم افزار تریما استفاده میکنن، اما عرض کردم که پولی هست و باید خریداری بشه. بعد از سیگنال شاید بشه گفت تلگرام که نه آنچنان اما بهتر از واتساپه، ولی سیگنال در حال حاضر امن‌ترین اپلیکیشنی هست که میتونید ازش استفاده بکنید. خب اونجا من عرض کردم که توی بحث قبلی اینکه این اعراض هویت دو مرحله‌ای جمهوری اسلامی میتونه اون SMS شما رو به دست بیاره و وارد اکانت شما بشه، اما یک راه حل جایگزین برای این مسئله سیم کارت و SMS هست. اون هم یک سری اپلیکیشن دو مرحله‌ای هست، مثل نرم افزار مایکروسافت اوتنتیفیکیشن یک اسمش هست، یا نرم افزاری به این شکل هستن، یا خود شرکت اپل یک نرم افزار اوتنتیکیتور داره که میتونید از اون استفاده بکنید، یا شرکت گوگل یک نرم افزار باز به همین شکل داره که کار اون SMS رو انجام میده، یعنی برای شما یک کد جنریت میکنه، یک کد تولید میکنه که میتونید از اون کد استفاده بکنید و دیگه نیازی به سیم کارت نیست. یعنی جمهوری اسلامی دیگه نمیتونه اون نرم افزار رو و سرور بزرگ گوگل یا اپل یا شرکت یا مایکروسافت رو بتونه هک بکنه تا بتونه اون کد رو به دست بیاره. پس به جای اینکه در تایید دو مرحله‌ای از SMS استفاده بکنید و سیم کارت، بیایید از نرم افزارهای تایید دو مرحله‌ای استفاده بکنید که بسیار بسیار امن‌تر هستن. مورد بعدی که میتونید امنیت خودتون رو ببرید بالا، در واقع حتی دست شما نیست، در واقع اون پرووایدر، اون شرکتی که تلفن رو داره خدمات میده باید این کار انجام بدن که پروتکل‌های جدیدی رو استفاده بکنن. مثلا یک پروتکلی هست به اسم دیامتر، یعنی دیامتر یا حالا هر چیزی که تلفظش هست، که بر اساس شبکه‌های LTE و 5G هست. یعنی شما اون پروتکل SS7 از 2G شروع میشه، از که اون E می‌نویسه بالای تلفن شما، اون E میاد، در واقع EDGE هست، و 3G در واقع 1G 2G و 3G شبکه‌های موبایلی اونا از SS7 استفاده میکنن که بسیار ناامن هستن، اما پروتکل‌های جدید مثل LTE 4G و 5G اینها بر اساس پروتکل دیامتر هستند که بسیار امن‌تر هستند، اما همچنان یک سری نقاط ضعفی رو دارن، اما اون به اون شکل SS7 ولنگ و باز نیستن که هر کسی تونست بیاد سرش رو بندازه پایین و اکانت شما رو هک بکنه. پس سعی بکنید همیشه تلفنتون رو روی حالت 5G یا 4G بذارید و 3G و 2G رو اگر امکان خاموش کردنش رو دارید حتما خاموش بکنید که مکان شما سیگنالی ردیابی نشه. و در واقع تقویت امنیت شبکه‌ها توسط اپراتورها میتونه خب خیلی مانع بزرگی برای سوء استفاده از این SS7 بشه، که البته در جمهوری اسلامی میدونیم که هیچ وقت این کار رو نخواهد کرد و شرکت ایرانسل، رایتل و همراه اول به عمد روی پروتکل‌های SS7 میمونن برای اینکه بتونن محل کاربران و مخالفین سیاسی رو شناسایی بکنن، تماساشون رو کنترل بکنن و SMS‌هاشون رو بخونن. به همین دلیل باز هم پیشنهاد میکنم که سعی بکنید شماره تلفنتون رو به کسی ندید. این مخصوص فقط کسانی که در داخل کشور هستن نیست، در خارج از کشور فعالین سیاسی ما اگر اکانتی دارید که مثلا فضای مجازی شما روی یک شماره تلفن خاصی وصل هست، اون شماره‌ای که اکانت‌های فضای مجازی شما به اون وصل هست رو به هیچ کس ندید. بهترین کار این هست که یک سیم کارت یک بار مصرف یا یک سیم کارتی که زیاد ازش استفاده نمی‌کنید بخرید، تمام اکانت‌های فضای مجازی خودتون رو بذارید روی اون شماره و شماره‌اش رو به کسی ندید. یعنی اصلا سیم کارت رو در بیارید، روی تلفنتون هم نذارید، بذارید یک جای امن و در موقعی که نیاز بهش دارید بذارید روی گوشیتون
و ازش استفاده بکنید. در غیر این صورت برای تماس‌های روزانه، برای مشارکت توی تماس‌های مختلف، گروه‌های مختلف، مثلا گروه‌های واتساپی هستن، گروه‌های سیگنالی هستن که گفتگو میکنن، تبادل نظر میکنن، مسائل سازمانی، مسائل حزبی، مسائل گروهی و این مسائل رو روی یک شماره تلفنی استفاده بکنید که به هیچ کدوم از اکانت‌های فضای مجازی شما وصل نیستند. این کل مسئله‌ای بود که میخواستم در مورد SS7 و مشکلات امنیتی این پروتکل خدمت شما عرض بکنم. امیدوارم که این ویدیو مفید بوده باشه و بتونید ازش استفاده بکنید و بدونید که جمهوری اسلامی به چه شکلی میتونه به راحتی به تلفن شما و به مکان شما و به مکالمات و پیام‌های شما دسترسی داشته باشه. پس بیشتر مواظب باشید، بسیار حواستون رو جمع بکنید که به اشتباه به قول خودمون سوتی ندید و باعث دردسر خودتون و اطرافیانتون نشید. شماره تلفن هاتون رو امن نگه دارید. همیشه یک شماره تلفنی رو برای مسائل سیاسیتون، امنیتیتون نگه دارید. شمارهش رو به کسی ندید و یک شماره عادی داشته باشید برای تماساتون و این مسائل. موفق باشید. ما با آگاهی و اتحاد میتونیم پیروز بشیم. پاینده ایران، جاوید شاه.